سلام، امروز خیلی مختصر و مفید میخوام بهتون بگم که چطور پیج من رسید به 90K فقط با 90 تا دونه پست. ببخشید 80 تا دونه پست. میدونم خیلی شنیدین راجع به اینکه چطوری پیج رو بیاریم بالا، چیکار کنیم چیکار نکنیم، ولی من طبق تجربه خودم میخوام نکاتی رو که خیلی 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 مهم بوده رو بهتون بگم. پیج من یه پیج فان و سرگرمی بود و اوایلش واقعا نمیدونستم که قراره با این پیجم چیکار بکنم. یه جورایی سردرگم بودم که اگه سردرگم نبودم الان به جای 90K شاید 200K می داشتم. ولی نکاتی که منو خیلی کمک کرد که به اینجا برسم. اولین نکته‌ای که خودم تازگی‌ها به اهمیتش پی بردم قلاب ویدیو یا همون هوک هستش. ببین اگه میخوای پیجت بیاد بالا، اگه میخوای ویوهای بالا بگیری، قلاب‌های خیلی خوبی باید برای محتوات بذاری. مثلا اگه بری پیج منو ببینی، حداقل میتونم بهت بگم 20 تا ویدیوی آخرم یه قلاب خیلی خوب داره. بهترین قلابی هم که میتونی استفاده بکنی اینه که اول بیا یک مشکل رو بیان بکنی. پس قلاب ویدیو مهمترین نکته‌ایه که به ذهن من میرسه. دومین چیزی که خیلی توصیه میکنم رعایت بکنید اینه که یک قالب محتوایی مشخص داشته باشید. یعنی پیجتون از هر دری سخنی نباشه. اینجوری نباشه که یه ویدیوی تیک تاکی بذاری، یه ویدیوی مصاحبه بذاری، یه محتوا در قالب ولاگ درست بکنی. تا 90% محتوای پیجتون باید یک قالب مشخص داشته باشه. این اشتباهی بودش که خودم انجام میدادم. توی اکسپلور میگشتم، هر ویدیویی که ویو بالا گرفته بود همون رو درست میکردم میذاشتم تو پیجم. در نتیجه پیج من شده بود از هر دری سخنی و اصلا مشخص نبود که دقیقاً دارم چی کار میکنم. ولی از وقتی که تصمیم گرفتم فقط ولاگ فان بذارم داخل پیجم، ویوهای درست حسابی گرفتم. پس تا 90% محتوای پیجتون یک سبک باشه. اون 10% بقیه‌اش رو میتونید برای تنوع از قالب‌های دیگه استفاده کنید. سومین چیزی که خیلی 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 مهمه کال تو اکشن یا دعوت به اقدامه. یعنی چی؟ یعنی ته ویدیوت حتما بیا به مخاطبت بگو که چیکار کنه واسه من. لایک بکنه، کامنت بذاره فلان چیزو، فالو بکنه منو. ببین باورت نمیشه ولی واقعا هر کاری رو که توی اون ویدیو به عنوان کال تو اکشن بگی مخاطبت انجام میده. حالا یه نکته 100 میلیونی بهت بگم. جدیدا میگن که بهتره کال تو اکشن رو وسطای رو به آخر ویدیوت بذاری تا مخاطب قبل از اینکه بخواد ویدیوتو رد بکنه برسه به اون اقدامی که تو بهش گفتی انجام بده. اگه ویدیوی منو ببینی، من هر کال تو اکشنی که گفتم به مخاطبم برام اجرا کرده. اگه گفتم لایک کن، لایک های اون ویدیو زیاده. اگه گفتم فالو بکن، از اون ویدیو شاید 10K من فالوور گرفتم. یه مورد دیگه خیلی خیلی بازم اینم مهمه، طبق تجربه بهش رسیدم، اینه که حتما مداومت داشته باش. ول نکن. ببین من متوجه شدم که اینستاگرام یه تایمایی میاد تو رو امتحانت میکنه. ببینه چند مرده حلاجی. من یادمه یه وقتایی بودش که 30-40K فالوور داشتم و ویو به من میداد 2000 تا 5000 تا. دیگه خیلی میترکوند 10K به من ویو میداد. خب من ناامید بودم دیگه، فکر میکردم پیجم خراب شده، پیجم به درد نمیخوره. ولی نه بچه، اینا آزمونای اینستاگرامه. اگه وقتایی که بهتون ویو نمیده ادامه بدین و وای نستین، بهتون پاداش میده. پاداش چیه؟ اینه که شما رو همیشه میفرسته توی اکسپلور. پس همیشه مداومت داشته باشید، ناامید نشید، قالب محتوای ثابت داشته باشید، حتما کال تو اکشن بذارید توی ویدیوهاتون و استوری روزانه هر روز استوریاتون رو پر بکنید. شده 3 تا 4 تا حتما پر بکنید تا همیشه چراغ پیجتون روشن بمونه. امیدوارم که این ویدیو برای همتون مفید باشه. لطفاً کانال منو سابسکرایب بکنید و این ویدیو رو لایکش کنید. اینم کال تو اکشن من بود. امیدوارم که انجامش بدین.